فیلم فرانکشتاین محصول سال 2025. ساخته گیلمو دل تورو فقط یک اقتباس ترسناک از رمان مری شلی نیست، بلکه سفری فلسفی و بصری به قلب انسانه. دل تورو کارگردانیه که به موجودات غریب و حاشیه‌ای دلبستگی عجیبی داره. این بار داستان جاودانه شلی رو با زبان تصویری خودش بازآفرینی کرده و نتیجه میشه فیلمی پر از نماد، دیالوگ‌های کوبنده و صحنه‌هایی که تا مدت‌ها در ذهن میمونن، با روایتی که مخاطب رو میون همدلی با خالق و مخلوق آگاهانه سرگردان میکنه. بیاین با هم از اولین قابی که میبینیم شروع کنیم. قاب رویایی کشتی در یخ. فیلم با تصویری تکان دهنده آغاز میشه. هیولایی در مه و برف، چشمهایی وحشت زده و جیغ و فریاد. سپس دوربین به کشتی وانا میره که در یخهای قطب شمال گیر کرده. این قاب ستون فقرات روایی این داستانه و چند معنا رو با هم حمل میکنه. اولی بنبست اخلاقیه. کشتی بی حرکت بازتاب وضعیت ویکتوره، گرفتار پیامدهای آفرینش بی‌مسئولیتشه. دومی قدرت طبیعته. هیچ کس از قانون طبیعت نمیتونه فرار کنه. طبیعت خالق و مخلوق رو یک جا در دور افتاده ترین نقطه محاصره میکنه. سومی پایان بندی آینه‌ایه. نمای هوایی از کشتی در یخ تنهایی مطلق و بی‌ثمری سفر رو مهر میزنه و در پایان چرخه تکرار آغاز و پایان در قطب شمال، چرخه بی پایان گناه و پیامدش رو تداعی میکنه. اگر براتون سوال ایجاد شد که چرا فیلم به 2 بخش تقسیم شده، این قسمت رو با دقت بیشتری گوش بدید. ساختار 2 پاره روایت خالق و مخلوق. دل تورو داستان رو به 2 تراژدی مجزا تقسیم کرده تا همزاد پنداری جا به جا بشه. بخش اول سقوط ویکتوره که 3 عنصر اصلی داره: انگیزه و وسواس، فلشبک ها به کودکی، مرگ مادر و هشدار روشن پدر با دیالوگ معروفش: تو با آتش خدایان بازی میکنی. تأکیدی بر پدرانگی و شکاف اخلاقی. عنصر دوم پدر و خانواده. ویکتور نه فقط دانشمنده، بلکه یک پدر ناکامه. خلق بی پشتیبان محصول زخمیه که اون از خونه با خودش آورده و از پدری که داشته. و عنصر سوم نقش ارنست، برادر ویکتوره. ارنست نماد زندگی عادی و زمینی در برابر جاه طلبی افراطی ویکتوره. دعوت به بازگشت از بلند پروازی انتزاعی به واقعیت زندگی. بخش دوم ظهور و انتقام مخلوقه. ما اینجا انتقال کانون دیدگاه رو میبینیم. در کلبه یخی فریاد مخلوق رو میشنویم که میگه تو مرا ساختی اما من کابوس تو هستم. از اینجا روایت از نگاه مخلوق دنبال میشه و در نتیجه مسیر بدنه فیلم روی هزینه‌های انسانی و اخلاقی آفرینش بدون مسئولیت زوم میکنه. بیاین مسیری که مخلوق از درد به اندیشه میرسه رو با هم بررسی کنیم. هیولای دل تورو فقط موجودی هولناک نیست، اون ذهن جستجوگر و قلبی آسیب دیده داره. گام اولش لحظه خودآگاهیه، دیدن انعکاس چهرش و تولد من و درکی دردناک از تفاوت. گام دوم یادگیری پیش خانواده کلبنی. کتاب‌ها و متون نماد قدرت فرهنگ و آموزش در شکل دادن به انسانیتن. مخلوق با خوندن اخلاق و فلسفه رو لمس میکنه. گام سوم حمله گرگ هاست که حتی طبیعت هم اون رو نمیپذیره و از یک منزوی آسیب پذیر بازمانده ای خشمگین میسازه.
گام چهارم گفتار مخلوقه. اگر دنیا مرا هیولا می‌خواند، پس هیولا خواهم بود. و گام پنجم دیالوگ برج قدیمیه. چرا مرا به این شکل ساختی؟ پرسش از مسئولیت خالقه در برابر مخلوق. و گام پایانی چرخه خشونته. فیلم نشون میده طرد شدگی خشونت رو تولید میکنه. هیولا زاده نمیشه، بلکه ساخته میشه. و حالا بریم سراغ یکی از تأثیرگذارترین صحنه‌های فیلم. صحنه آفرینش. علم به مثابه جادویی تاریک. دل تورو لحظه زنده شدن مخلوق رو با زبان بصری اختصاصی خودش میسازه که 3 شاخصه اصلی داره: عناصر بصری و حسی، باران، برق، دستگاه استیمپانک، نورپردازی شدید، بخار و فلز سرد. ترکیب ارگانیک مکانیک برای تولد موجودی ما بین طبیعت و ماشین. ویژگی دوم صدای قلب و ماشین، هماوایی ضربان و چرخدنده ها، تلاشی برای جایگزینی روح با سازه. و ویژگی سوم تفاوت با اقتباس های پیشین. اگر در سال 1931 شوک الکتریکی مرکز نمایش بود، اینجا نمادها و مکانیک پیچیده علم رو به جادویی بیروح تبدیل می کنند. اخلاق غایب میشه و تکنیک مسلط. حالا بیاین با هم به نمادها و زبان تصویری دل تورو توی این فیلم بیشتر دقت کنیم. پروانه در بطری شیشه‌ای. پروانه استعاره‌ای از خود الیزابته، زیبایی زندانی در قید و بندهای اجتماعی. و ویکتور میل به بدام انداختن زندگی و کنترل اون رو داره. بطری شیشه‌ای نماد شکنندگیه. شکنندگی زندگی، خانواده و روان. آب و انعکاسش نماد تطهیر و خودآگاهیه. برکه نخستین مواجهه با من در فیلمه. طبیعت یخزده، سفیدی خالی نهایی که نماد تنهایی و فرجام تکبره. ماشینالات استیمپانک، علم مکانیکی فاقد روح که نماد زرق و برق سرد و غیر انسانیه. نور و سایه های به سبک گوتیک، نماد تضاد در دانش و اخلاق و در ظاهر و حقیقتن. رنگ قرمز نماد خون، گناه و تب و تابه. و آبی نماد یخزدگی، تنهایی و سکونه. آینه ها و انعکاس اجبار مواجهه با خود رو تداعی می کنن. حقیقتی که هیچ گریزی ازش نیست. این شبکه از نمادها زبان اخلاقی فیلم دل تورو رو می سازن. و طبیعت توی فیلم دل تورو به مثابه یک شخصیت فعاله. یخهای قطب شمال قضاوت بیطرف طبیعت رو تداعی می کنن، جایی که بلند پروازی انسانی به سکوت بیرحم ختم میشه. جنگل و کوهستان پناه و مدرسن برای یادگیری، اما همزمان میدان حذف و بقان. دوگانگی طبیعت یکی از نمادهای مهم فیلمه، هم نجات بخش هم نابودگر، آینه‌ای در برابر نیت انسانه. الیزابت توی این فیلم نماد امید آسیب پذیره، تنها کسی که مخلوق رو میبینه، نه هیولا رو. مرگ تراژیک اون یادآور این حقیقته که گناه خالق دامان بیگناهان رو هم میگیره. بعد از نمادها بریم سراغ بازی و اجرا. اسکار آیزاک در نقش ویکتور، زبان بدن مضطرب، نگاه های تیز و وسواسگونه، ترکیب نابغه ای جاه طلب با انسانی ناتوان از پرورش. جیکوب الوردی در نقش مخلوق، بازی اون
ترکیبی از خشونت و معصومیت. حرکت‌های سنگین اما چشم‌هایی جستجوگر. هیولایی که از کنجکاوی به خشم میرسه. و میاگات در نقش الیزابت با ظرافت و حرارت تنها نگاه انسانی به مخلوق رو ارائه میده. محور اخلاقی که قربانی تکبر ویکتور میشه. در مقایسه با رمان و اقتباسای دیگه، وفاداری به هسته اصلی رمان در اثر دل تورو خیلی بیشتر بوده. مثل قاب کشتی، دوگانه خالق و مخلوق و پرسش چه کسی هیولاست. تمرکزهای متفاوتی هم دل تورو داشته، مثل برجسته کردن عنصر پدری، خانواده کوربنی و کارکرد طبیعت و نمادگرایی پرجزئیات. 3 تمایز مهم هم بین اثر دل تورو با نسخه 1931 و اقتباس‌های مدرن وجود داره. اولی، در 1931 هیولا بیشتر ترس محض بود و تکنیک محور. تمایز دوم، دل تورو هیولا رو فیلسوفی تراژیک تصویر میکنه که اخلاق محور و شاعران است. و تمایز سوم، اقتباس‌های مدرن اغلب اکشن محورن، اما دل تورو عمق انسانی و اجتماعی رو مرکز قرار میده. ما توی این فیلم به چند پرسش و پاسخ فلسفی و اجتماعی میرسیم. اولی، طبیعت یا پرورش. خشونت زائیده طرد شدگیه، نه ذات. دوم، مسئولیت و گناه. خالق بی‌مسئولیت هیولا رو میسازه. پاسخ ندادن گناه رو تکثیر میکنه. سوم، هویت و دیگران. من کیستم وقتی مرا هیولا مینامند. نامگذاری به مثابه خشونت. چهارم، علم و اخلاق. علم بی اخلاق پیشرفت نیست، ویرانی به بار میاره. پنجم، بازی با جایگاه خدا. آفرینش بدون پرورش، قدرت بدون مسئولیت، نتیجهش غیر انسانیه. و پیوند اینها با دنیای امروز ما، موضوع طرد شدگی اجتماعی، مثل مقوله مهاجران یا اقلیت‌ها و اقسام اون. آینه‌ای از جامعه امروز رو تعریف میکنه. مورد دوم، اخلاق علم در عصر فناوریه. پرسش از مسئولیت در برابر آفریده‌هایی مثل هوش مصنوعی و ژنتیک. این پرسش‌ها در نمای پایانی به قضاوت طبیعت ختم میشن. در نهایت فرانکشتاین دل تورو فراتر از بازگویی یک کلاسیکه. یک تراژدی مدرن چند لایه است که با روایت غیر خطی، نمادهای بصری دقیق، موسیقی و سکوت‌های حساب شده و بازی‌های قدرتمند، پرسش‌های جاودانه‌ای درباره انسانیت، اخلاق و مسئولیت پذیری طرح می‌کنه. از قاب کشتی در یخ تا دو پارگی روایت یا صحنه آفرینش، دل تورو در نهایت آینه‌ای روبروی جامعه امروز میگیره. در جهانی که قدرت علمی و تکنولوژیک هر روز فزونی پیدا میکنه، چطور میشه توازن اخلاق رو حفظ کنیم تا به ویکتورهایی تبدیل نشیم که میآفرینند اما پرورش نمیدن؟ فرانکشتاین تنها داستان هیولایی از تکه‌های بدن نیست، هشداری جدی درباره هیولایی که میتونه درون تمدن مدرن و علم بی قید و بند رشد کنه. نمای پایانی کشتی گرفتار یخ و سپیدی بی پایان مهر تأییدی بر تنهایی و بی ثمری سفریه که بدون مسئولیت آغاز شد و یادآور سنگینی مسئولیت انسان در برابر آفریده هاشه، چه از جنس گوشت و استخون، چه از جنس ایده و فناوری.
امیدوارم که از این تحلیل و بررسی لذت برده باشید. ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. خیلی خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت ها بخونم. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.